در دومین روز رقابت‌های کشتی فرنگی قهرمانی جهان در بلگراد صربستان، نمایندگان ایران مقابل حریفان خود به پیروزی رسیدند. با همکارم علی امادی گفتگو می‌کنیم که حمیدک از محل برگزاری مسابقات با ما هست. علی، فرنگی کاران به ایران امروز خیلی بهتر ظاهر شدند. بگو که در چه وضعی کشتیگیران ایرانی به نیمه نهایی رسیدند؟ پیام دقیقاً برخلاف روز اول مسابقات فرنگی قهرمانی جهان، نماینده ایران تو 4 وزن دوم کشتی فرنگی خیلی خوب شروع کردن در بلگراد. در 3 وزن که عالی بودن، در 60 کیلوگرم علیرضا نجاتی، در 67 محمدرضا گرایی و در 97 محمدهادی سارابی با بردن مقابل رقباشون به جمع 4 نفر برتر و مرحله نیمه نهایی رقابت‌های کشتی جهان راه پیدا کردن. قهرمان جهان علیرضا نجاتی پارسال مدال برنز جهان رو گرفت. تو دور اول احمد اویار از ترکیه رو 5-0 برد. بعد توی جدال واقعا تمام ایرانی برابر عبدالمحمد پاپی، فرنگکار سابق ایران که الان دو بنده ای آلمان رو میکشه، 7-4 به برتری رسید. توی 1/4 نهایی ویکتور سیبانو از مولداوی که پارسال مدال طلای جهان رو برده بود 5-3 برد و رفت مسابقات نیمه نهایی برای رسیدن به فینال بعد مسابقه بده. تو 67 محمدرضا گرایی عالی بود، تنها ایرانی که مدال‌های طلای جهان المپیک رو در یک سال از آن خودش کرد. پارسال در المپیک توکیو هم در جهانی نروژ قهرمان شد، امسال هم عالی بود. در یک کشمان نهایی مقابل آمانتور اسماعیلوف از قرقیزستان خیلی زود 9-0 در یک سال بردش. رفت یک سال نهایی هانسوریوی کره‌ای که او هم دو طلا و نقره جهان رو داره 5-1 بود. البته هانسوریو به دلیل فنی که خورد نتونست دیگه مبارزه بده مقابل رزگرایی و رزگرایی رفت به نیمه نهایی. و در 97 محمد هادی ساروی که هم پارسال مدال طلای جهان رو گرفت، برنز المپیک رو هم گرفت، مقابل فلیکس پالداو از نروژ 8-0 برد. بعد رفت پیش به مرحله بعد ازبکستانی رو رستم آسکالوف رو که مدال نقره و برنز جهان داره 7-0 برد، راهی نیمه نهایی شد. تنها بازنده ایران پژمان پشتام بود که ابتدا خوب شروع کرد. پارسال پشتام مدال برنز جهان رو گرفت، ابتدا مقابل حریف ارمنستانی 2-1 برد. نشون داد که بدنش آماده نیست به نظر بدنسازی. نمیدونم تیم کشتی فرنگی چه مشکل داره که بعدش مقابل یاروسلاف فلیکاچوف از اوکراین 5-2 شکست خورد. حالا رفته به گروه بازنده، امیدواره که این حریفش برسه به فینال که شاید او هم برای مدال برنز تلاش کنه. البته ناصر علیزاده امشب برای کسب مدال برنز وزن 87 کیلوگرم مقابل علی چنگیز از ترکیه رو تو شک میره که احتمال بردنش خیلی زیاده و میتونه مدال برنز جهان رو به دست بیاره. فردا هم اشاره کنم که در 60 مهدی محسن نژاد در 130 میرزازاده رو ایران داره که امیدوار اونها هم بدرخشن. قبل از این دیروز پویا دادمرز در 55، محمد رضا مختاری در 72 و علی گره در محمد علی گره در 77 از دور مسابقات هست. ممنونم، منتظر گزارش بعدی تو هستیم. همکارم علی امادی، گزارش زنده او رو دیدیم از بلگراد صربستان از محل برگزاری مسابقات قهرمانی فرنگی جهان.